آموزش کتاب گرامر پروگرسیو دو فرانسه نیو دبوتان درس 5. Leçon 5. Est-ce que vous êtes japonais? Non, je ne suis pas japonais. آیا شما ژاپنی هستین؟ نه، من ژاپنی نیستم. عبارت اسکو به معنای آیا در زبان فارسی هست. بنابراین یکی از روش‌های ساخت جمله سوالی در زبان فرانسه به کارگیری آیا در ابتدای جمله هست. ساخت جمله سوالی با کلمه اسکو یعنی آیا تشکیل یک نوع جمله سوالی معمولی رو میده، یعنی نه رسمیه و نه خیلی دوستانه. این نوع جمله سوالی رو در همه موارد، در همه موقعیت ها میتونین استفاده کنین. اما به طور کلی 3 روش وجود داره. روش دوم با تغییر تون صدا و روش سوم با جابجایی فعل و فاعل در ابتدای جمله. Est-ce que vous êtes monsieur Takeshi? Non, je ne suis pas monsieur Takeshi. آیا شما آقای تاکشی هستین؟ نه، من آقای تاکشی نیستم. ساده ترین نوع ساخت جمله منفی استفاده از نه در ابتدای فعل و پا بعد از فعل هست. البته باید ذکر کنم که در زبان محاوره روزمره معمولا فرانسوی ها نه رو تلفظ نمی کنن و بیشتر روی کلمه پا تاکید دارن. البته زبان گفتار روزمره هم متفاوت هست با اونچه که در کتاب نوشته میشه، درست مانند زبان فارسی. به جز کلمه پا که بعد از فعل قرار میگیره، کلمات دیگه ای هم هست که منفی کننده جمله هست، مثل کلمه پلو، مثل کلمه غیان که بعد از این صفحه به اون میپردازیم. l'interrogation simple، پرسش ساده. انتروگاسیون یک اسمه که از فعل نشأت گرفته و به همین دلیل با حرف تعریف به کار رفته، ال اپاستروف، به این دلیل که با حرف صدادار شروع میشه. انتروگاسیون یک اسم مؤنث هست که از فعل انتروژه به معنای پرسجو کردن و پرسیدن گرفته شده. کلمه سامپل به معنای ساده، کلمه سامپل به معنای ساده مذکر و مؤنث یکسانی داره. در این قسمت از صفحه کتاب نوع جمله سوالی که با تغییر لحن صدا درست میشه ذکر شده و اون رو با 2 جمله غیر سوالی و جمله‌ای که با آیا شروع میشه از نظر لحن صدا مقایسه کردن و بیان شده که در جمله غیر سوالی، در جمله بیانی لحن صدا پایین رونده است، در جمله سوالی که با لحن صدا تولید میشه لحن صدا بالا رونده است و در جمله‌ای که با آیا شروع میشه لحن صدا یک نواخت هست. Dans les phrases affirmatives, l'intonation est descendante. Dans les phrases interrogatives, l'intonation est montante. Descendante پایین رونده از فعل descendre به معنای پایین رفتن، montante بالا رونده از فعل monter به معنای بالا رفتن. L'affirmation, intonation descendante. Vous êtes japonais. Jean est français. L'interrogation, intonation montante. Vous êtes japonais. Jean est français. L'interrogation avec est-ce que vous êtes japonais? Est-ce que Jean est français? در انتهای صفحه ذکر شده که صفحه 64 کتاب و صفحه 128 تا 130 کتاب رو ببینید و 2 جمله دیگه ذکر شده. کیس به معنای چه کسی، کی، کسکسه به معنای چی هست، چی هست این. و در این صفحات کتاب نمونه های دیگه از جملات سوالی که با کلمات سوالی شروع میشه ذکر شده که من در اینجا تعدادی از اونها رو براتون می نویسم. کیس، کی به معنای کی، ای به معنای است، سو این. کیس، c'est une amie. qu'est-ce que c'est، که به معنای چی، est-ce به معنای آیا، c'est این است، qu'est-ce que c'est این چی هست، c'est un cadeau این یک کادوه.
برای پاسخ به جملات پرسشی کیس و کسکوسه هنگامی که از سه که جمعش میشه سوسون استفاده میکنیم باید توجه داشته باشیم که یک قانون کوچیکی داره و اون اینه که بعد از این عبارت ها باید حتما مشخص کننده های مثل حرف تعریف و یا ضمایر ملکی به کار برده بشه. البته فقط در یک مورد ما از اونها استفاده نمی کنیم، وقتی که شما فقط صفت به کار میبرین بعد از این عبارت ها، مثل وقتی میگین که این زیباست، سی بیل، سی بو. این نکته یکی از قوانین گرامری هستش که در یادگیری زبان فرانسه بایستی به طور جداگانه بهش پرداخته بشه. در زبان محاوره فرانسه به جای کسکوسه بین دوستان خودمونی و یا بچه ها، کسانی رو که میشناسیم، میتونیم جمله سکوا سا هم به کار ببریم. سکوا این چی هست که حالت رسمی نداره. کلمات دیگه‌ای که برای ساخت جملات سوالی ما میتونیم به کار ببریم که در هر زبانی وجود داره: کان چه وقت، او کجا، پورکوا برای چی، کاما چطور، کمبین چقدر، کل به معنای کدوم که موردهای مختلف داره، برای مذکر مؤنث و جمع مذکر و مؤنث متفاوته، و کی به معنای چه کسی. تعداد این کلمات بیشتر هست ولی در سطح مقدماتی اگر همین مقدار رو بدونیم کافی هست و روشون تمرین داشته باشیم. La négation 1. منفی قسمت اول. Ne plus verbe plus pas. Je ne suis pas content. من خوشحال نیستم. Il n'est pas riche. اون ثروتمند نیست. Ils ne sont pas italiens. اونها ایتالیایی نیستن. اگر به این سه جمله نگاه کنیم که فعل رو در بین نو و پا قرار داده برای منفی کردن که همیشه این قاعده رو دنبال میکنیم، اگر فعلی با حرف صدادار شروع بشه نو تبدیل به ان اپاستروف میشه برای راحتی تلفظ. به این دلیل در این قسمت نوشته شده ne devient un apostrophe devant un voyelle. ne میشه ان اپاستروف جلوی یک حرف صدادار، مثل il n'est pas، vous n'êtes pas. et و et با حرف صدادار شروع شد، به این دلیل از ان اپاستروف استفاده کرد. به جز کلمه پا برای منفی کردن کلمات دیگری نیز وجود داره که میتونه جانشین پا بشه و معناهای دیگه‌ای داشته باشه، مثل پلو به معنای دیگه، ژامه هرگز، rien هیچی، پرسون هیچ کس و که به معنای بجز یا فقط، که در اینجا مثالهایی رو هم من برای شما ذکر کردم. il n'est plus là، او دیگر آنجا نیست. je ne suis jamais en retard، من هرگز دیر نمی کنم. je ne vois rien، من هیچی نمی بینم. je ne vois personne، من کسی را نمی بینم. je ne vois que ma mère، من به جز مادرم نمی بینم، یعنی فقط مادرم را می بینم، به جز مادرم کسی را نمی بینم. تعداد کلمات منفی کننده که جایگزین پا میشه در زبان فرانسه بیشتر از این مقدار هست که در سطح متوسط و پیشرفته در کتاب ذکر شده. میریم تمرینات رو حل بکنیم. اگزرسیس نمره 1. Posez les questions selon le modèle. طبق مدل سوال بسازید. یک بار برای وو و بار دیگه برای تو. یک بار برای شما مؤنث و مذکر و بار دیگه برای تو مؤنث و مذکر. Est-ce que vous êtes étudiant? Est-ce que vous êtes étudiante? Est-ce que vous êtes anglais?
Est-ce que vous êtes anglaise? Est-ce que vous êtes mariée? Est-ce que vous êtes fatigué? Est-ce que tu es étudiant? Est-ce que tu es étudiante? Est-ce que tu es anglais? Est-ce que tu es anglaise? Est-ce que tu es marié? Est-ce que tu es fatigué? Exercice numéro 2. Lisez et mettez à la forme négative. بخوانید و به فرم منفی قرار دهید. لیزه از فعل لیر به معنای خواندن، فعل امر، و مته از فعل متر باز فعل امر هست. Je suis brun، من قهوه‌ای هستم. Je suis pas brun. Je suis grand، من قد بلند هستم. Je suis pas grand، من قد بلند نیستم. Je suis français، من فرانسوی هستم. Je ne suis pas français، من فرانسوی نیستم. Je suis bilingue، من دو زبانه هستم. Je ne suis pas bilingue، من دو زبانه نیستم. Je suis professeur، من معلم هستم. Je ne suis pas professeur، من معلم نیستم. Exercice numéro 3. mettez à la forme négative. به فرم منفی بگذارید. Dans un bon hôtel، در یک هتل خوب، la chambre est grande، اتاق بزرگه. Le lit est confortable، تخت راحته. L'eau est chaude، آب گرمه. Les chambres sont chères، اتاقها گرون هستند. Dans un mauvais hôtel، در یک هتل بد، la chambre n'est pas grande، le lit n'est pas confortable، l'eau n'est pas chaude، les chambres ne sont pas chères. Exercice numéro 4. Sur le modèle précédent, décrivez un bon restaurant et un mauvais restaurant. طبق مدل قبلی توصیف کنین یک رستوران خوب و یک رستوران بد رو. جملاتی که من براتون نوشتم: dans un bon restaurant، در یک رستوران خوب، la salle est propre، سالن تمیزه. le service est rapide، خدمات سریع، سرویس سریع. la nourriture est bonne، غذا خوب هست. dans un mauvais restaurant، la salle est bruyante، در یک رستوران بد سالن شلوغه. les produits ne sont pas de bonne qualité، مواد غذایی یا محصولات غذایی کیفیت خوب ندارن. la cuisine est mauvaise، آشپزی بد هست. exercice numéro 5. faites des dialogues selon le modèle. accordez si c'est nécessaire. دیالوگ درست کنید، بر طبق مدل دیالوگ درست کنید و در صورت نیاز مطابقت بدین. مثالی که داده شده: est-ce que Marco est blanc؟ non، il n'est pas blanc، il est brun. باید بر طبق مدل داده شده یک دیالوگ دو جمله‌ای بسازیم، یک سوال و یک پاسخ، و 5 تمرین هست. صفت‌ها رو اگر مؤنث، مذکر و یا مفرد و جمع باشه بایستی مطابقت بدیم. شماره 2. est-ce que Léa est célibataire؟ آیا لئا مجرده؟ non، il n'est pas célibataire، نه اون مجرد نیست. il est marié، اون ازدواج کرده است، اون متأهله. شماره 3. est-ce que la mère de Zaza est martienne؟ non، elle n'est pas martienne، elle est vénusienne. آیا مادر زازا مریخیه؟ نه اون مریخی نیست، اون از ونوس هست. est-ce que Bib et Zaza sont blancs؟ non، ils ne sont pas blancs، ils sont verts. آیا بیب و زازا سفید هستند؟ نه اونها سفید نیستند، اونها سبز هستند. شماره 5. est-ce que la mère de Zaza est verte؟ آیا مادر زازا سبزه؟ non، elle n'est pas verte، elle est bleue. نه اون سبز نیست، اون آبیه. Exercice numéro 6. Vous interrogez des amis. از دوستانتون پرسجو میکنید. باید در 3 شرایط متفاوت سوالهایی رو بپرسیم.
در مورد موضوعات و صفت‌هایی که داده شده. à la sortie d'un film، در هنگام اجرای یک فیلم. à la sortie d'un examen، در هنگام اجرای یک امتحان. au retour d'un voyage sur Mars، هنگام برگشت از سیاره مارس. قسمت اول 3 سوال میتونیم بسازیم به دلیل اینکه 3 موضوع داده شده: l'histoire، les acteurs، la salle. histoire اینجا به معنای داستان فیلمه، نه به معنای تاریخ. les acteurs هنرپیشه ها، la salle سالن فیلم. est-ce que l'histoire est intéressante؟ est-ce que les acteurs sont bons؟ est-ce que la salle est confortable؟ شرایط دوم à la sortie d'un examen. est-ce que les professeurs sont sévères؟ est-ce que le sujet est difficile؟ آیا اساتید سختگیرن؟ آیا سوژه سخته؟ سوژه امتحان سخته؟ موضوع امتحان سخته؟ مورد سوم est-ce que les martiens sont sympathiques؟ est-ce que les filles sont belles؟ تعدادی فعل در صفحه تمرین به کار رفته. دونستن اونها برای حل تمرینات ضروری هست که من تنها به معنایی که در این صفحه به کار رفته براتون ذکر کردم. لیغ خواندن، متر گذاشتن، انتخوژه پرسجو کردن، پرسیدن، مونته بالا رفتن، دساندر پایین آمدن، افرمه بیان کردن. voir دیدن، devenir شدن، پوزه در جمله پوزه لکستیون سوال کردن. پوزه به معنای گذاشتن و قرار دادن هست. دکخیق توصیف کردن، فقه ساختن، اکورد مطابقت دادن.